This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 36. یکیشان با من ماند. 2. هیچ کداممان موضوع را نفهمیدیم. هیچ کدام از ما موضوع را نفهمید. 3. لطفاً 3 نفرشان را پیش من بفرستید. 4. شما چرا یک نامه برای من نمیفرستید؟ 5. کدومتون باهاش میمونین؟ 6. بعضی از آنها هنوز نفهمیده بودند. 7. کی واقعاً میفهمد که او چه میگوید؟ 8. او تا 3 روز پیش نفهمیده بود. 9. یکیتان فردا در خانه بمانید. 10. همه آنها برای همیشه در این کشور ماندند. 11. همه ما را به جای بدی فرستادند. 12. من چیزی برای او نفرستادم چون نمیدانم کجاست. 13. همه‌اش را برای شما میفرستم. 14. او هیچ کدامشان را واقعا نمیخواهد. 15. کدامشان را واقعاً بیشتر میخواهید؟